تیتر اول امشب: تغییر دکترین هسته‌ای ایران. محمود علوی وزیر اطلاعات ایران گفته اگر ایران به سراغ سلاح اتمی برود مقصر آنهایی‌اند که ایران را وادار به چنین کاری کردند. درز گزارش سازمان ملل که نشان می‌دهد ایران و کره شمالی همکاریشان را بر توسعه موشک‌های دوربرد از سر گرفتند. آیا برنامه‌های موشکی ایران پاشنه آشیل احیای برجام می‌شود؟ و مسیر طولانی امید از بیابان‌های سوزان امارات تا سیاره سرخ. کاوشگر اماراتی به مدار مریخ رسید. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. وزیر اطلاعات ایران گفته اگر ناچار بشیم سراغ بمب هسته‌ای بریم تقصیر دیگرانه. محمود علوی همینطور از تهدید کشورهای منطقه در صورت حمله جنگنده‌های آمریکایی سخن گفته. او گفته وزارت اطلاعات 5 روز قبل از ترور فخریزاده هشدار داده و مکانش رو هم مشخص کرده بود، اما چون عامل اولیه در نیروهای مسلح بوده مستقیما نمیتونسته در این حوزه وارد بشه. وزیر اطلاعات ایران اینها رو دیشب در مصاحبه با شبکه 2 صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران گفته. در طول برنامه با کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این حرفای وزیر اطلاعات و البته خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اما پیش از اینکه بریم سراغ مهمانان اجازه بدید نگاهی بکنیم به مهمترین بخش‌های صحبت‌های وزیر اطلاعات ایران. وزیر اطلاعات جمهوری اسلامی گفته وزارتخونه‌اش برای تبلیغات سیاسی و در راستای اهداف اطلاعاتی حکومتی به تولید فیلم و سریال پرداخته. او گفته در هر کشور منطقه که هواپیماهای آمریکایی می‌خواستند پروازهای عملیاتی علیه جمهوری اسلامی انجام بدن ما تأسیسات اون کشور رو با خاک یکسان می‌کردیم. محمود علوی همینطور گفته اگر جمهوری اسلامی وادار بشه به سلاح هسته‌ای رو بیاره مسئولیتش به عهده کشورهای دیگه است. وزیر اطلاعات ایران درباره ترور فخریزاده هم گفته وزارت اطلاعات از چند روز قبل در این باره هشدار داده بود و حتی مکان وقوعش رو هم مشخص کرده بود، ولی چون عامل اولیه تدارک ترور در نیروهای مسلح بوده نتونستن به موقع اقدام کنن. اما بخشی از حرفای وزیر اطلاعات که توجه خیلی ها رو جلب کرد جایی بود که از فیلم ها و سریال های اسپورت که به گفته او در راستای اهداف اطلاعاتی و تبلیغاتی حکومت ساخته شده، بعضی از اونها رو فیلمسازان مشهور در سینما و تلویزیون ایران تهیه کردند. وزارت رو وارد کار ساخت فیلم و سریال کردیم. با فیلم و سریال هم کار آموزش عمومی، صیانت جامعه در برابر جاسوسی و هم یک سلسله اهداف اطلاعاتی رو محقق کنیم. بعضی از روزنامه‌نگاران سینمایی میگن که اینها فقط تعدادی از فیلم‌ها و سریال‌هاییه که وزارت اطلاعات علنا در تهیه اونها نقش داشته. فیلم‌ها و سریال‌های دیگه‌ای هم در این سال‌ها بودن که با حمایت و هدایت وزارت اطلاعات یا اطلاعات سپاه پاسداران ساخته شدند. وزارت اطلاعات در دوره سعید اسلامی بعضی از فیلمسازان مشهور را وادار به همکاری کرد تا به قول خودش هم با تهاجم فرهنگی مقابله کنه و هم دیدگاه‌هاش رو از زبون اونها تبلیغ کنه و در میان اهل فرهنگ و سینما هم نفوذ پیدا کنه. البته این نظریه تهاجم یا شبیخون فرهنگی وزارت اطلاعات عاقبت به قتل‌های زنجیره‌ای و کشته شدن شماری از روشنفکران، نویسندگان و هنرمندان منجر شد. این فیلم مدیر تولید نداره؟ نداریم این ماشین بره. بریم آقا. بریم یحیی. وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه پاسداران علاوه بر اینکه خودشون فیلمسازی و سریال سازی میکنن، به ساخت فیلم‌ها و سریال‌های مختلفی هم کمک میکنن که موضوعات سیاسی و امنیتی رو از دیدگاه حکومت و در راستای اهداف تبلیغاتیش به نمایش میگذارن. همکارم امید حبیبی نیا که این صحبت‌ها رو با دقت دنبال کرده از خانه در لندن با ماست. امید، خیلی ها ظن این رو داشتن که وزارت اطلاعات ایران نقش داشته باشه در تهیه فیلم و سریال، ولی الان عملاً خود وزیر اطلاعات هم داره این رو تایید میکنه. خب فرداد، الان چند سالی هستش که وزارت اطلاعات مستقیما و علنا هم وزیر اطلاعات فعلی هم قبلی گفته که ما در زمینه فیلم و سریال نقش داشتیم. خب قبلا ما مثلا حتی در مورد قلاده های طلا ساخته طالبی هم
این موضوع بود که خودش انکار کرده بود. بعد وزیر اطلاعات گفتش که این پرسنل سابق ماست و به یک دلایلی حالا رفته. تعداد فیلمایی که وزارت اطلاعات در این حدود 30 و خورده سالی که از تأسیسش گذشته ساخته خیلیه، ولی بذاریم به یک موضوع اشاره کنم، موضوع در واقع تهاجم فرهنگی یا شبیخون فرهنگی. خیلی تصور میکنن که این در واقع نظریه‌ای که خامنه‌ای درست کرده، این اولین بار در کیهان هوایی مطرح شد و بعد از اون وزارت اطلاعات و سعید اسلامی بلافاصله این را قاپید و به عنوان حربه علیه مخالفان به کار برد و خب بعدش هم رسید به قطع‌های زنجیری. اتفاقا الان 22 ساله که ما در انجمن منتقدان، یعنی گروهی از نویسندگان و منتقدان، این اطلاعیه رو که اولین و آخرین اطلاعیه علیه قطع‌های زنجیره‌ای هست و مسئولیت قطع‌های زنجیره‌ای رو مستقیما متوجه بالاترین ارکان حکومت کردیم، منتشر شده، یعنی روز 20 بهمن 1377. بنابراین این موضوع در واقع قطع‌های زنجیره‌ای و تهاجم فرهنگی که سعید اسلامی در واقع مروج اون بود، در سینما به طور مشخصی تئوریزه جلسه‌ای بوده با حضور مسعود کیمیایی و بهرام بیضایی و در واقع سعید اسلامی به مسعود کیمیایی گفته که شما فیلم‌هایی رو بسازید. چند تا فیلم‌هایی از مسعود کیمیایی ساخته در واقع به سفارش وزارت اطلاعات بوده. بهرام بیضایی گفته من در این جلسه همکاری با وزارت اطلاعات رو نپذیرفتم. لیست بلندی هست از فیلم‌هایی که وزارت اطلاعات در اونها نقش داشته، به خصوص از طریق کسی به اسم اصفهانی یا محمد رضا قبه که همکار و مشاور هست. اگر شما در این فیلم ها نگاه بکنین، در همه اینها به عنوان همکار یا مشاور فیلمنامه‌نویس هست. این در واقع عامل اصلی وزارت اطلاعات هست برای فیلم هایی که مشخصاً به عنوان وزارت اطلاعات عرضه شده. ممنونم از تو امید حبیبی نیا، همکارم از لندن. جلسات دومین استیضاح دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا در مجلس سنا شروع شده. ریاست جلسات محاکمه رو پاتریک لی، سناتور با تجربه دموکرات، به عهده داره و 9 عضو دموکرات مجلس نمایندگان هم عملاً دادستان این جلسات هستند که یک متن 80 صفحه‌ای علیه ترامپ آماده کردن. همکارم آرش علایی از نزدیکی کنگره در واقع در داخل کنگره در واشنگتن دی سی با ماست. از تازه ترین ها بگو، از جلسه استیضاح آقای ترامپ در سنا به کجا داره میرسه؟ وکلای آقای ترامپ چه میگن؟ فرداد، من الان در ساختمان روتوندای کنگره، ساختمان راسل در سنا هستم. اگه میشه دور تا دور شما رو نشون بدم، خبرنگارایی از سراسر جهان اینجا بودن و طبقه پایین و ناگهان احتمالاً چون الان ساعت 12 است همشون با هم دارن الان گزارش میدن، بنابراین اینجا صدا الان به صدا نمیرسه. در مورد استیضاح دوم آقای دونالد ترامپ، امروز جلسه دادگاه رسمی ایشون ساعت 1 به وقت محلی، یعنی کمتر از 1 ساعت دیگه آغاز خواهد شد. بحث امروز بر سر این خواهد بود که آیا سنای آمریکا اصلا صلاحیت بررسی استیضاح دونالد ترامپ رو داره، به خاطری که ایشون دیگه رئیس جمهوری آمریکا نیست و خطر جدی هم به حساب نمیاد. اونجوری که قبلا خانم نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان گفته بودن، به نظر میاد که این تصویب بشه، به خاطری که برای اینکه بخواد صلاحیت دادگاه رو در واقع تصویب کنن به در واقع رأی 50 به علاوه 1 نیاز دارن که اون رو دارن، چون دموکرات ها سنا رو کنترل میکنن. غیر از اون هم بیشتر تمرکز سناتورها در 2 روز آینده به هر کدوم از تیم قرار 8 ساعت وقت بدن. تیم آقای ترامپ که وکلای مدافع هست و تیم همونجوری که گفتی اون منیجرها یا مدیران مجلس نمایندگان که الان به عنوان دادستان دارن عمل میکنن، اونها هم 8 ساعت خواهند داشت. بعد از اون 8 ساعت سناتورها سوال خواهند پرسید از 2 طرف و احتمال میره و امیدوارن که روز شنبه بتونن رأی گیری انجام بدن. با این حال خیلی سریع بگم که من اینجا که بودم حدوداً نیم ساعت پیش دیدم گروهی از سناتورهای دموکرات از جمله برنی سندر و سناتور مارک کلی رد شدن و رفتن توی جلسه‌ای که مربوط به مسائل امنیتی بود و معلوم نیست که اگر قرار باشه که سناتورها انقدر سرشون شلوغ باشه چقدر وقت خواهند داشت که به استیضاح ترامپ برسن. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در ساختمان کنگره. تصاویر زنده بنای کنگره رو از بیرون هم در سمت راست می‌دیدید، جایی که نیروهای امنیتی در واشنگتن دی سی پایتخت در تلاش هستن تا امنیت این ساختمان رو تامین بکنن. کمی پیشتر CNN گزارش داد که سناتورهای دموکرات گمان میکنن که شاید اگر شاهدی از سمت آقای ترامپ و شاهدی دیگری در این جلسه پیدا نشه، ممکنه شنبه یا یک شنبه نتیجه نهایی استیضاح در مجلس سنا اعلام بشه.
کارشناسان سازمان ملل میگن ایران و کره شمالی همکاری در ساخت موشک‌های دوربرد و انتقال قطعات حساس رو دوباره شروع کردن. در گزارشی که به رسانه‌ها درز کرده گفته شده کره شمالی در ساخت موشک‌های ماهواره‌بر به ایران کمک کرده. موشک‌هایی که میتونن کلاهک هسته‌ای رو هم حمل کنن. رابرت کلی، استاد دانشکده علوم سیاسی دیپلماسی دانشگاه ملی پوسان کره جنوبی، در مورد ویژگی‌های این همکاری و واکنش احتمالی دولت بایدن به ما چنین گفت: ایران و کره شمالی حداقل 2 دهه است در زمینه سلاح‌های هسته‌ای و مسائل موشکی به صورت نامنظم در ارتباطند. شاید آغازگر این رابطه کره شمالی بوده. کیم جونگ اون رهبر کره شمالی هفته گذشته در سخنرانی بزرگ خود اعلام کرده کره شمالی قصد داره برنامه هسته‌ایش رو به صورت چشمگیری توسعه بده و این به معنی کلاهک‌های بیشتر و موشک‌های بیشتره. ما میدونیم که کره شمالی در گذشته اطلاعات تلمتریک موشکی از ایران دریافت کرده. این کشور اطلاعاتی در رابطه با سلاح‌های هسته‌ای در اختیار ایران قرار داده. کره شمالی 6 آزمایش انفجار هسته‌ای انجام داده و هر بار انفجار بزرگتر از دفعه قبلی بوده. ما فکر می‌کنیم اونها اطلاعات مربوط به این آزمایش‌ها رو در برابر اطلاعات موشکی با ایران معاوضه می‌کنن یا به ایران می‌فروشن. آیا دنیا میتونه کاری بکنه تا جلوی این تبادل رو بگیره یا سرعتش رو کاهش بده؟ جواب اینه که تا حد کمی، اما کار خیلی زیادی نمیشه کرد. ایران و کره شمالی 2 کشوری هستن که میتونن مطابق میلشون عمل کنن و هر دو شبکه‌های مجرمانه و بازارهای سیاهی به وجود آوردن تا از طریق اونها به تبادل اطلاعات بپردازن و تحریم‌ها رو دور بزنن. کره شمالی و ایران هر دو در دور زدن آمریکا و سازمان ملل مهارت زیادی دارن. بنابراین حدس میزنم رابطه اونها ادامه پیدا خواهد کرد. شاید آمریکا بتونه دخالت کنه. فکر می‌کنم دولت بایدن نسبت به دولت قبلی مسئله عدم اشاعه تسلیحات رو جدی‌تر میگیره. بنابراین ممکنه واکنش تندی نشون بدن. اونها اعلام کردن که تحریم‌ها علیه کره شمالی پابرجا خواهد بود و همچنین مایلن به توافق هسته‌ای با ایران برگردن. اگر ایران و آمریکا به توافق هسته‌ای برگردن، این فضا رو برای ایران کمی باز میذاره تا به چنین فعالیت‌هایی دست بزنه. سفر جنجالی محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران به مسکو برای تحویل پیام خامنه‌ای به پایان رسید. رابطه ایران و روسیه در سالهای اخیر پیچیدگی‌های زیادی داشته، از نقش مسکو در توافق هسته‌ای تا همکاری‌های نظامی در سوریه. مهمان من میخائیل اولیانوف، نماینده دائم روسیه در سازمان‌های بین‌المللی در اتریش، میگه ایران و آمریکا برای اینکه کدام اول شروع به بازگشت به تعهدات برجامی بکنن درگیر مجادلات بی‌ثمر شدن. میخائیل اولیانوف، نماینده دائم روسیه در سازمان‌های بین‌المللی از وین به ما پیوسته. آقای اولیانوف، شما شاید بیشتر از هر کس دیگری با همتایانتون اونجا در سازمان انرژی اتمی، همتایان ایرانیتون و آمریکاییتون در تماس هستید. پرونده هسته ایران رو از نزدیک دنبال می‌کنید. به نظر شما کدام یک اول پا پیش خواهد گذاشت برای بازگشت به برجام؟ اصلاً آیا این امکان داره که به برجام بازگردن یا نه؟ بله، البته امکان پذیره. من از این جدلی که وجود داره واقعا نفرت دارم، از این دعوایی که وجود داره که کی باید گام اول رو برداره. به نظر من اینها باید به صورت همزمان اقدام بکنن برای این کار. این شاید کارآمدترین روش باشه برای بازگشت به توافق هسته‌ای. و موضوع بحث‌ها باید به صورت انحصاری بازگشت به عمل کامل به تعهدات برجامی باشه، به جای اینکه تلاش بشه موضوعات جدیدی رو بخوان وارد پرونده بکنن اگر میخوان که این کار موفقیت آمیز باشه. روابط ایران و روسیه روابط بسیار نزدیکی هست. همین تازگی رئیس مجلس ایران به مسکو رفته برای دادن پیام آیت الله خامنه‌ای به آقای پوتین. فکر می‌کنید چه نقشی روسیه میتونه در این وسط بازی بکنه و اصلا این دردسرهایی که در واقع روسیه به شکلی داره متقبل میشه به خاطر برنامه هسته ایران برای مسکو میصرفه یا نه؟ از طرفی روسیه و ایران همسایه‌اند و طبیعتاً ما توجه داریم و علاقه داریم به ثبات و بهروزی مردم در منطقه. از طرف دیگه ما از یک منظر بین‌المللی هم به این قضیه نگاه می‌کنیم. یک رژیم و نظام عدم تسلیحات بین‌المللی
وجود داره و ما به دنبال صلح هستیم و همه دنیا، همه کشورها عملا، اسرائیل شاید دولت ترامپ، همه به غیر از اینها، در واقع همه کشورها طرفدار برجام و عمل به تعهدات اون بودن. این یک مسئله جهانی و بین المللی است و این همه المان‌ها و عناصر مهمی از معماری جهانی هستند که وجود داره برای عدم اشاعه تسلیحات. جناب سفیر، نگرانی‌های زیادی وجود داره در مورد برنامه‌های موشکی ایران. همین دیروز گزارشی از سازمان ملل به رسانه‌ها درس کرد که ایران و کره شمالی همکاری‌های موشکی داشتن در سال 2020. فکر می‌کنید بازگشت آمریکا به برجام بدون بحث موشک‌های ایران اصلا امکان پذیر هست یا نه؟ اگر بحث موشک‌ها بخواد وارد بحث‌های مربوط به توافق جدید بشه، مشکل پیش خواهد اومد، چون هیچ شانسی برای موفقیت مذاکرات در این صورت وجود نخواهد داشت. در واقع در قوانین بین‌المللی هیچ منعی وجود نداره برای توسعه قابلیت‌های موشکی. نه تنها ایران بلکه خیلی از کشورهای دیگه هم دارن همین کار رو میکنن. و البته مسئله موشک‌ها برای تعداد از کشورها نگران کننده است. برنامه موشکی ایران و به صورت جداگانه باید بهش پرداخته بشه، نه لزوماً به عنوان بخشی از مذاکرات برنامه هسته‌ای. روسیه چند سال پیش پیشنهاد داد یک برنامه همکاری امنیتی رو در منطقه خلیج فارس. ما امیدوار هستیم که گفتگوهای مربوطه برای ثبات منطقه آغاز بگیره. امیدوار هستم که به زودی این اتفاق بیفته و هر کشوری در این بحث‌های چند جانبه نگرانی‌هایی که داره میتونه مطرح بکنه. چرا که نه؟ میخائیل اولیانوف، نماینده دائم روسیه در سازمان‌های بین‌المللی در وین، از جمله سازمان انرژی اتمی، ممنونم از شما. واکسیناسیون محدود کرونا در ایران شروع شده. پارسا نمکی، پسر وزیر بهداشت، هم اولین کسی بود که بین تشویق و صلوات حاضرین واکسن اسپوتنیک روسی بهش تزریق شد. گفته شده که کارکنان بخش مراقبت‌های ویژه و کادر درمان در اولویت تزریق واکسن کرونا هستند. واکسیناسیون سراسری رو شروع می‌کنیم و آغاز می‌کنیم. محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی اجتماعی از واشنگتن با ماست. آقای عطاری، به نظر میاد که این واکسن روسی اسپوتنیک یکی از واکسن‌های اصلی خواهد بود که در ایران استفاده می‌کنن. بعضی از واکسن‌های دیگه مثل آکسفورد آسترازنیکا نگرانی‌های کشورهای مثل آفریقای جنوبی مطرح کردن که شاید در مقابله با گونه‌های جدید نتونن آنطور که باید و شاید عمل بکنن. در مورد واکسن روسی چه می‌دونید؟ خب ابتدا عرض بکنم انتظار ما این بود که آقای نمکی و آقای روحانی با سرفکندگی، معذرت خواهی و شرمساری خودشون از تأخیر 2 ماهه شروع واکسیناسیون و شروع با این میزان بسیار اندک رو اعلام بکنن، اما برخلافش دیدیم که خب یک در واقع شو تبلیغاتی تبدیل شد. واقعیت این هست که واکسیناسیون در الانی که ما حضور داریم تبدیل شده به یک مسابقه و ماراتونی بین واکسن و ویروس. اگر با حرکت لاک پشتی که الان در ایران داره پیش میره ما بخوایم پیش بریم، هیچگاه این مسابقه را از واکسن نخواهیم برد و طی ماه‌های آینده ویروس نخواهیم برد و طی ماه‌های آینده تغییرات و جهش‌هایی که در ویروس اتفاق خواهد افتاد در واقع واکسیناسیون کوتاه مدت و واکسیناسیون با مقدار محدود رو ناچیز جلوه خواهد داد و نیاز به تجدید اون خواهد بود و همین جهت زمان بسیار مهم است. بر اساس اون چه که الان گزارش شده و اطلاعاتی که دادن این هست که قرار هست در هفته‌های بعدی به صورت تصاعدی این افزایش پیدا بکنه، اما باز هم اعدادی که اینها ذکر کردن، یعنی هفته بعد 2000
9,000 تا، هفته‌های بعد تا برسه به 20,000 تا، زمانی در حدود 4 تا 5 سال طول خواهد کشید که این زمان اصلا غیر قابل قبول هست. از طرفی خود روسیه هم در تعیین منابع تزریق خودش محدود هست و حتی در کشور خودش تا الان هنوز تونسته 1 میلیون دوز واکسن تزریق بکنه. این هاست که واقعا سوالات بسیار زیادی رو مطرح میکنه که باید به اینا توجه بیشتری بشه. ممنونم از شما محمد کاظم عطاری، پزشک و پژوهشگر پزشکی از واشنگتن دی سی با ما. خب از زمین بریم به فضا. سفری تاریخی از یک سرزمین کوچک روی زمین تا سیاره سرخ. از دقایق پیش مریخ قرار میزبان امید اولین کاوشگر عرب بشه. امارات متحده عربی این مأموریت فضایی رو 6 سال پیش شروع کرد و بالاخره پارسال 20 ژوئیه کاوشگر امید رو از یک مرکز فضایی در ژاپن به فضا پرتاب کرد. این کاوشگر 7 ماه در راه بود، نزدیک به 500 میلیون کیلومتر رو طی کرده و حالا به مدار مریخ رسیده. دقایق پیش اولین پیام از امید رسید که در مدار قرار گرفته. این کاوشگر برای 27 دقیقه ترمزهاش رو روشن کرد، نیمی از سوختش رو مصرف کرد و سرعتش رو از 120,000 کیلومتر در ساعت به 18,000 کیلومتر رسوند تا بتونه با کمک نیروی گرانش مریخ در مدار این سیاره سرخ قرار بگیره. اگر خیلی آروم حرکت میکرد روی مریخ سقوط میکرد و اگر خیلی سریع حرکت میکرد از مریخ جا میموند. در حال حاضر فاصله زمین تا مریخ 190 میلیون کیلومتر، یعنی هر پیام رادیویی 11 دقیقه طول میکشه تا به مریخ برسه. وزن پرتاب نزدیک به 1.5 تن و وزن خود ماهواره حدود 550 کیلوه و حدوداً هم اندازه یک ماشین شاسی بلنده. هر دور امید 55 ساعت طول میکشه و هر تماس مرکز کنترل با این کاوشگر 2 بار در هفته خواهد بود. امید اولین کاوشگریه که قراره در مأموریت 2 سالش تصویری کامل از جو مریخ و لایه‌هاش بگیره. امارات پنجمین کشوریه که به کاوش مریخ رفته. امید یکی از 3 کاوشگریه که همین ماه میلادی وارد مدار مریخ میشن. 2 کاوشگر دیگه از چین و آمریکا هم به زودی به مریخ میرسن تا مأموریت‌هاشون رو شروع کنند. این مأموریت‌ها برای جستجوی نشانه‌ای از حیات تک‌سلولی و بررسی شرایط برای سفر احتمالی بشر به این سیاره‌اند. سال‌هاست که بشر مجذوب این سیاره سرخ و مرموز شده و با وجود مأموریت‌های نافرجام بسیار دست از تلاش برنمی‌داره. محققان امیدوارن روزی ایستگاهی در مریخ برای سکونت بشر بسازن و در حال حاضر روی توسعه تجهیزات و فناوری مورد نیاز برای جابجایی فضانوردان به مریخ کار میکنن. حالا باید منتظر موند و دید محققان تا چه حد در بررسی خانه بعدی بشر موفق خواهند شد. خب تصاویر زنده داریم از ساختمان کنگره، همونطور که همکارم آرش علایی کمی پیشتر بهتون گفت. جلسه بررسی پرونده استیضاح دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق این کشور در مجلس سنا شروع شده. بعضی از خبرگزاری‌های آمریکایی دارن میگن که این احتمال وجود داره که روز یکشنبه یا دوشنبه اگر شاهدی در جلسه سنا حاضر نشه نتیجه نهایی این استیضاح هم اعلام بشه. خب برگردیم به مریخ. از واشنگتن دی سی پوریا ناظمی روزنامه‌نگار علمی از اتاوا کانادا به ما پیوسته. آقای ناظمی، چقدر حائز اهمیت هست این سفر کاوشگر امید؟ فوق‌العاده از 2 نظر قابل اهمیت و قابل توجه هست. یکی از نظر بخش علمی و بخش اکتشافات مریخی هست. میدونیم که این مأموریت با وجودی که اولی مأموریت امارات بوده اما سعی کرده بخشی از دانش مریخ رو که ما اطلاعات کمتری ازش داشتیم، یعنی نحوه تغییرات جو مریخ در به شکل روزانه و فصلی رو با کمک 3 ابزاری که بر عرشه خودش داره بررسی کنه. امروز با ورود موفقش به مدار عملاً فاز علمیش که پیش بینی میشه 2 سال به طول بیانجامه آغاز شده. بنابراین از نظر داده هایی که میفرسته و اینکه این داده ها به شکل اوپن سورس منبع آزاد در اختیار همه دانشمندان هست، این اهمیت داره. بخش دوم اهمیت برای امارات هستش و در واقع تغییر الگوی اقتصادی که امارات قصد داره از سمت اقتصاد نفت محور به سمت اقتصاد اصطلاحاً دانش بنیان حرکت کنه. ما میدونیم تو چند سال گذشته از جمله به دلیل این پروژه 20% افزایش داشته تعداد کسانی که در رشته‌های علوم و مهندسی فعالیت کردند و همینطور به نظر میرسه که امارات برنامه‌ریزی طولانی مدتی رو برای حضور و مشارکت در پروژه‌های فضایی داره. اونها قصد دارن که سال 2024 یک مأموریت رباتیک ماهنورد یا ماهگرد رو به سطح ماه بفرستن و یک طرح بسیار جاه طلبانه و بلند مدت دارن برای 100 سال آینده، یعنی سال 2117 که در اون سال امیدوارم بتونن یک شهرک کاملا خودکفا با جمعیت بالایی نزدیک 500,000 نفر بر روی مریخ بسازن. بنابراین اولین گام در یک
مسیر طولانی هست که با مشارکت بین‌المللی البته داره انجام میشه. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، این مداری هم که حرکت میکنه برای من جالب بود، چون دایره نیست، به نظر بیضوی میاد. بله، مداری که حرکت میکنه مدار طولانی هست، مدار در واقع دارای فاصله بیشتری از مریخ هست، طولش 23000 کیلومتر در 43000 کیلومتر. بدین ترتیب وقتی که نزدیک میشه به مریخ میتونه اطلاعاتی رو از بخش‌های پایین‌تر بگیره، تصاویری رو از سطح بگیره و در فاصله دورتر میتونه که در مدتی طولانی‌تر در واقع جو رو در نظر داشته باشه. البته دلیل دیگه‌ای هم برای انتخاب این مدار وجود داشته، این اولین تجربه امارات هست و ما میدونیم مدارهایی با چنین کشیدگی مدارهایی هستن که اصطلاحاً وارد شدن به مدارشون راحت‌تر هست و پیچیدگی کمتری داره. ممنونم از شما. پوریا ناظمی، خبرنگار علمی از اتاوا با ما. کمی پیشتر مسئولان اماراتی توییت کردن و به همتایان آمریکایی و چینیشون گفتن به زودی شما رو در مریخ می‌بینیم. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.